در طول 10 سالی که پیغمبر در مدینه بودن، که از این 10 سال مثلا 9 سالش حضرت زهرا و حضرت امیرالمومنین با هم دیگه زن و شوهر بودن دیگه، حدود 9 سال تقریبا. حالا شما می‌بینید یه خانمی که شوهرش مرتب تو جبهه است و اگر در جبهه نباشه جبهه لنگ میمونه. ببینید چقدر روحیه قوی میخواد انسان داشته باشه تا بتوانه این شوهر رو تجهیز کنه، دل او رو از وسوسه اهل و عیال و گرفتاری‌های زندگی خالی کنه، به او دلگرمی بده، بچه‌ها رو به اون خوبی که او تربیت کرده تربیت کنه. حالا امام حسن و امام حسین شما بگید اینا امام بودند و طینت امامت داشتند. زینب که امام نبود، اون رو فاطمه زهرا در همین مدت 9 سال تربیت کرده بود. بعد از پیغمبرم که ایشون زنده نموندن مدت زیاد. درباره زهرای اطهر سلام الله علیها هرچه انسان بیشتر فکر کند و در حالات اون بزرگوار تدبر کند بیشتر دچار شگفتی خواهد شد. زندگی فاطمه زهرا یک زندگی که از همه ابعاد در او کار و تلاش و تکامل و تعالی روحی یک انسان است. شوهر جوان دائما در جبهه و میدانهای جنگ، جهاد اون بزرگوار در میدانهای مختلف یک جهاد نمونه است. جهاد اون بزرگوار در میدانهای مختلف یک جهاد نمونه است. اون عبادتش، این فصاحت و بلاغتش، این فرزانگی و دانشش، این معرفت و حکمتش، اون جهاد و مبارزهش، این شخصیت جامع الاطراف فاطمه زهرا. مشکلات محیط و مشکلات زندگی فاطمه زهرا را مثل یک قانونی برای مراجعات مردم و مسلمان ها قرار می‌دهد. دختر کارگشای پیغمبر، این دختر مثل فرشته نجاتی برای پیغمبر، مثل مادری برای پدر خود، مثل پرستار بزرگی برای اون انسان بزرگ مشکلات را تحمل کرد، غمگسار پیغمبر شد، بارها را بر دوش گرفت. در این شرایط زندگی را با کمال سرافرازی پیش میبرد، فرزندانی تربیت میکند مثل حسن، مثل حسین، فرزندانی تربیت میکند مثل حسن، مثل حسین، مثل زینب. شوهری مثل علی را نگهداری میکند، رضایت پدری مثل پیغمبر را جلب میکند. راه فتوحات و غنایم باز شده است. دختر پیغمبر ذره ای از لذت‌های دنیا و تشریفات و تجملات و چیزهایی که دل دخترهای جوان و زنها متوجه اونهاست به خود راه نمیدهد. عبادت فاطمه زهرا یک عبادت نمونه است. اینی که از امام صادق علیه السلام روایت شده است که ان فاطمه کانت محدثة، اون بزرگوار محدثه بود، یعنی فرشتگان بر او فرود می آمدند، با او مأنوس می شدند و با او سخن می گفتند. ان فاطمه کانت محدثة.